توی این دوره که الان هستیم از موسیقی یا توی این دوره از موزیکی که الان هستیم، تیون وکال یکی از چیزاییه که 90% مواقع ما روی همه وکالامون انجام میدیم. 99% موزیکایی که شما الان میشنوین تیون وکال حتما روشون انجام شده. حالا شاید مقدارشون فرق بکنه، مثلا توی یک سبکی بیشتر استفاده بشه یا توی یک سبکی کمتر، ولی حتی اونایی هم که شما متوجه نمیشید یه تیون کمی روشون انجام شده. امروز میخوایم در مورد تیون وکال صحبت بکنیم به طور اتوماتیک، یعنی اوتو تیون، چون دستیشو قبلا گذاشتم. بهتر و بدتری توشون نداره، هر کدوم استفاده خودشو داره. بعضی وقتا ما دوتاشو استفاده میکنیم. از اونجایی که من اصلا پیشنهاد نمیکنم به طور سولو اوتو تیون رو انجام بدید، اومدم روی این وکال یه پیانو زیرش گذاشتم که تنها نباشه و انگار توی موزیک ما اوتوتیون رو انجام بدیم. خب ببینید. Tonight I feel so alive 'cause you are on my mind and now I feel alive with you on my mind. خب این الان تیون نشده. این حالا وکالو من از توی این پکیجا برداشتم ولی وکال خامی بوده، یعنی همینطوری که ضبط شده دیگه مستقیم اومده بود تو پکیج، معلوم بود. خب برای تیون اتوماتیک من همیشه از اوتوتیون استفاده میکنم. پیچر خود FL استودیو هم هست که میتونید استفاده بکنید، یا پیچرهای دیگه‌ای که توی پک‌های مختلف هست. تو پک ویو هم فکر میکنم یکی هست، ولی خودم همیشه از این استفاده میکنم چون محیطش باحال‌تره و امکانات زیادی هم داره. همیشه من راضی بودم دیگه، شما هم استفاده کنید راضی. ببینید ما اینجا یه نمایشگر داریم که میاد به ما نشون میده الان کدوم نوت در حال اجرا شدنه. ببینید Tonight I feel so alive. می‌بینید که یه 100 منفی 100 و یک مثبت 100 داره. این منظورش همون سنته. هر 100 سنت میشه نیم پرده، یعنی کلا این اوتوتیون میاد نوت‌های شما رو نیم پرده یا میبره بالا یا میاره پایین. این کار اوتوتیونه. مثلا اینجا گام موزیک من فکر میکنم A شارپ ماژوره. آره درسته، A شارپ ماژور. اگر مثلا وکال من بیاد روی این نوت، این اوتوتیون به طور اتوماتیک اینو نیم پرده یا میبره بالا یا میاره پایین. دیگه لازم نیست بیشتر از 100 سنت جابجا بشه. این کاریه که اوتوتیون انجام میده، یعنی نوت‌های فالش خواننده رو میاره توی نوت‌هایی که توی گام ما هست. اولین کارهایی که شما باید انجام بدید این بالاه. ببینید یکی اینه که تعیین بکنید وسعت صوتی وکال شما توی چه رنجیه. اولیش سوپرانوه که برای صداهای زنانه بیشتر استفاده میشه. مثلا اگر خواننده‌تون خانومه شما اینو حتما روی سوپرانو باید بذاری. اگر صدای خانوم بم باشه میاد روی این آلتو یا تنور. این یا صدای مرد نازکه یا صدای خانوم بم. اگرم خیلی صداش کلوف بود میاد دیگه روی لومل، یعنی صدای مرد بم. الان این یکی که ما داریم یک صدای مرد معمولیه، میاد توی این دسته. کار بعدی که بعد حتما انجام بدید اینه که گامتون رو به این بدید که این بدونه گام شما چیه، نوت‌هایی که توی اون گامتون نیست و بیاد پیچ بکنه به نوتایی که توی گامتون هست. اوکی، گام این موزیک من A شارپ ماژور یا همون لا دیز ماژور. من اینو میام میذارم روی همین A شارپ، اینش هم میام میذارم روی ماژور. اینجا دیگه همه گاما رو برای شما داره. بعدن میتونید به طور شخصی هم مثلا تعیین بکنید کدوم نوتا توی گام باشه کدوما نباشه. حالا پلی بکنیم ببینیم. Tonight I feel so alive 'cause you are on my mind. میبینید که داره پیچ میکنه و یه کمی کوالیتیش بهتر، کوالیتی نه دیگه، یعنی یه کمی کوکتر شده، یه کمی وکالمون بهتر و شفافتر شده. اولین نابی که مهمترین ناب این پلاگینه و شما باید توی تنظیمش خیلی دقت بکنید همین ریتیون اسپیده. این چیه؟ این سرعت پیچ شدن نوت‌های شما. مثلا از یه نوت میخواد بره نوت بعدی اینطوری پیچ بشه، سریع تیز پیچ بشه یا نرم. اوکی، مثلا اگر من اینو بزنم روی 0 ببینید Tonight I feel so alive 'cause you are on my mind and now I feel alive with you. این همون چیزیه که ازش به عنوان افکت هم استفاده میکنن، میگن مثلا صداش رباتیه یا لیزریه. این همین ریتیون اسپید رو تا آخر میبندن یا باز میکنن، صفرش میکنن دیگه. بخوام یه کمی شفافتر توضیح بدم، ببینید مثلا اگر من این نوتو دارم، این مثلا خواننده منه، یه لحظه اینجا
فالش میشه، میاد روی نوت بی. اگر اون سرعتش خیلی زیاد باشه سریع همین بی رو هم پیچ میکنه، سریع پیچ میشه، بی رو هم میاره پایین یا میبره بالا و رد میشه. اما اگر سرعتش زیاد باشه اصلا این بی رو نمیبینه. اوکی، چون تا میاد پیچ بشه، تا میاد اینو پیچ بکنه به نوت بالا یا پایین، رد میشه ازش. این از اینو دیگه شما باید هدفتون رو بدونید، سبکی که دارید کار میکنید رو بدونید. بعضی وقتا ما از عمد میایم انقدر تیون میکنیم که به عنوان افکت ازش استفاده میکنیم، یعنی اصلا میخوایم که شنیده بشه که این تیون شده، یعنی صدا رو لیزری بکنیم یا رباتی بکنیم. ولی بعضی وقتا نمیخوایم اینطوری باشه، میخوایم مخاطب نفهمه این تیون شده، خیلی نرم تیون بشه. اونطور وقتا مثلا میایم میذاریم روی 50. بعد این دو تا ناب دیگه داریم که خیلی مهمن، یکی این افلکس تیونه یا فلکس تیون، یکی هم این هیومنایز یا هیومنایزر، انگار میاد صدا رو بشریت بهش میده، طبیعی تر میکنه، کارش اینه. این دوتا ببینید، این یکی فلکس تیون میاد به شما میگه که مثلا اگر این نوت من، دوباره من بیام اینجا ببینید، اگر این نوت من فالشه اینو کامل پیچ بکنه به نوت بالایی یا پایینی، یا نه یک کم پیچ بکنه کامل نره روی اون نوت. ببینید من میخوام اینجا به طور تصویری بهتون نشون بدم که دیگه جای هیچ بحثی نمونه. خیلی خوب، ببینید این الان در حالیه که اون روی صفر باشه، یعنی روی حالت پیش‌فرضش. خب وقتی میخواد یه نوت رو از فالشی در بیاره، مثلا این الان فالشه، اینو کامل میاره روی این نوت. اوکی، ولی وقتی شما اونو باز بکنید به جایی که کامل بیاره یک کم میاره، مثلا اینقدر میاره. اوکی، دیگه 100% پیچش نمیکنه. این کاریه که این گزینه انجام میده. ببینید الان دیگه در اصل اصلا نباید کار کنه. ببینید الان که دیگه کلن اتوتیون تا باز. ناب بعدی که خیلی مهمه این هیومنایز یا هیومنایزه که به معنی انسانی کردن، یعنی میاد یک کمی اون حالت رباتی رو برمیگردونه و طبیعی ترش میکنه. مثلا شما نمیخواید خیلی واضح باشه که تیون شده، یک کمی اینو باز میکنی. اوکی، یک کمی انگار این و این دوتا ناب یک کمی دارن برمیگردونن حال، یعنی اگر شما خیلی تیون کردید این دوتا باز میان یک کمی از اون حالت شدید تیون میکاهن یا کاهش میدن که یک کمی طبیعی تر جلوه بکنه. این و اینو شما باید حتما استفاده بکنید. این هم که دیگه اصل ماجره. حالا ببینید من اینو هم استفاده میکنم. ببینید این چیزی که خودش اینجا مینویسه یک کمی رئالیسم، یعنی طبیعی تر بودن رو اضافه بکنید به نوت هایی که طول بیشتری دارن. آخریش هم که من هیچ وقت استفاده نکردم و نمیکنم نچرال ویبراتوه، یعنی میاد اون تکنیک ویبراتویی که توی خوانندگی استفاده میشه رو این یکمی میاد تشدید میکنه. آپشن های بیشتری هم داره. حالا من خودم اینو استفاده نمیکنم، اگرم بخوام همچین کاری بکنم به صورت دستی میرم اون کار میکنم با ملوداین، ولی حالا بازم بهتون نشون میدم. تنظیمات بیشتری هم داره. ببینید این ادوانس این بالا رو که بزنید توی نسخه‌های قبلی اتوتیون همه این آپشن ها همون اول بود، الان یه گزینه ادوانس اضافه شده، اینو که میزنید میاد. ببینید این ناب ها و گزینه هایی که این بالا هست همش برای همین ویبراتوه، یعنی شما اینو که باز میکنید میتونید از اینجا خیلی چیزا رو تعیین بکنید. شیپش رو میتونید تعیین بکنید که حالت مثلا اینطوری تیز باشه. بذارید من بهتون نشون بدم. ببین مثلا اینا شیپاشه. خب حالت سینوسی داره، حالت اینطوری تیز مثلثی داره، پله‌ای داره، هر شکلی که دوست دارید میتونید بهش بدید. و گزینه‌های دیگه‌ای هم که اینجا داره میتونید استفاده بکنید. چیز خیلی خاصی نداره. مثلا این دیلیش تعیین میکنه که چقدر بعد از اینکه گفته شد اون مثلا صاف شد ویبره رو بده یا چقدر پیچ بشه. الان رو 18، حالا همون 18 باشه. حالا ایناشو توضیح نمیدم زیاد چون خیلی کاربردی نیست. این ادوانس رو ببندیم، دوباره برمیگردیم جاش. بیایم این بالا یکم این گزینه‌های اینجا رو براتون توضیح بدم. این گراف که هیچی، این گراف رو بزنید میره توی حالت دستی که به صورت دستی تیون بکنید. برای این کار من ملوداین رو پیشنهاد میدم. البته حالا بازم هر طور راحتید فرقی نمیکنن. من خودم چون با ملوداین انجام میدم و راحت ترم محیطش رو باش عادت کردم ملوداین رو میگم، ولی شما میتونید به صورت دستی اینجا بیایید
انجام بدید. برای اتیون دستی هم من تو ملودان قبلا آموزش گذاشتم، اگه دوست داشتید ببینید. میایم اینجا چند تا ناب مهم داریم. اولیش همین فورمنت، میتونید فعالش بکنید. این میاد صدای شما رو بمتر یا زیرتر میکنه، پیچ نمیکنه توی همون گامه. اوکی، مثلا اگه ترانسپوز رو بزنید صداتون شاید بم بشه ولی داره پیچ میشه در واقع. این انگار حنجره اون شخص بزرگتره، صدای کلوفتری داره. ببینید الان رو حالت عادی. دیگه الان خیلی غیر طبیعی شد. میبینید گام هم تغییر نمیکنه، توی همون گامه. یه ترانسپوز داریم، این میاد گامو تغییر میده. مثلا شما میخواید کل وکال رو نیم پرده ببرید بالاتر، مثلا اینجا اگر A شارپ ماژوره شما میخوای بشه B ماژور، نیم پرده بره بالا. یکی در واقع یعنی نیم پرده، 12 تا نیم پرده یه اکتاو. یعنی اینو من الان تا آخر باز کردم یه اکتاو وکالم رفته بالا. ببین اینم از این. پس تفاوت این دوتا اینه که این میاد جنس صدا رو به حساب حنجره اون شخص رو بزرگتر میکنه ولی گام تغییر نمیکنه. این میاد گام رو تغییر میده، وکالتون رو پیچ میکنه به بالا یا پایین. یه دیتیون هم اینجا داریم، این مربوط میشه به همون قضیه فرکانسا که روی چه فرکانسی تنظیم شده موزیکتون. مثلا الان فرکانس من روی 440 به طور پیش فرض دیگه. مثلا اگر موزیکم 432 میتونم بینو 8 رو بیارم پایین. ببین الان تنظیم شد روی 432 دیگه. این بهتون یه وسعتی میده، اینجا میتونید روی هر هرتزی که میخواین تنظیم بکنید. یه ترکینگ هم داره، این ترکینگ خیلی قرار نیست ازش استفاده بکنید. رو همین 50 اوکی نوشته تغییرش بدین برای اینکه متناسب با اون وکال شما باشه، خب با اون صدای شما باشه. خیلی وقتا هست شما مثلا یه وکالی داری، حالا بسته به اون جایی که ضبط شده، نویزی که داره، شرایطی که ضبط شده، میکروفونش، میبینی اتوتیون خیلی خوب بهش جواب نمیده، خیلی خوب روش کار نمیکنه. اینو میای یه کمی تغییر میدی دیگه، پیدا میکنی که روی چی بهتر. ولی معمولا روی همین 50 خوبه. من تا حالا نشده بخوام اینو تغییرش بدم. یه نکته دیگه ای که هست، ببینید توی همین ادوانس دوباره برگردیم. من اینو دوباره ببندم، خب اینو باز کنم. ببینید خیلی وقتا از شما میخواید خودتون نوت ها رو به طور دستی تعیین بکنید. مثلا من توی گامم یه نوت دیگه هم هست که نوت زینته، میخوام اگر خواننده رفت توی اون این پیچش نکنه، اوکی، تیونش نکنه. میام اینجا اینو میذارم روی کروماتیک. بعد اینجا ببینید دو تا گزینه داره، ست ماژور، ست مینور. ست ماژور رو میزنم، بعد میشه A شارپ ماژور. الان نوتایی که توی گام من نیست خاموشه، با موس میتونید روشن یا خاموشش بکنید. بعد مثلا من یه نوت دیگرم اینجا میخوام توی گامم باشه، مثلا این دو دیزم میخوام باشه، نمیخوام اینو تیون بکنه، یا مثلا اگه خواننده رفت روی دو دیز نمیخوام پیچش بکنه، اینو خاموش میکنم. یا مثلا ری رو میخوام حذف بکنه، نمیخوام جزء گام باشه. اوکی دیگه میتونید به طور دستی اینها رو تنظیم بکنید. از اینجا هم میتونید، یعنی از اینجا درست بهتره. من اشتباه کردم اینجا رو بهتون گفتم، البته فرق نمیکنه دیگه. اینجا مثلا همین دو دیز رو اگر میخوام توی گامم باشه، نمیخوام اینطوری ریموو بشه، نمیشه ریموو. ببینید دو تا ستونه، یکیش نوشته دو تا ردیفه، یعنی یکیش نوشته ریموو. اینو میزنم دیگه، تمام دو دیزایی که توی این پیانو رول هست و برای من آزاد میکنه. دوباره بزنم تمام دو دیزا رو میبنده. یا مثلا نوت دی رو، کل دی ها رو خاموش کردم یا روشن کردم. از اینجا هم میتونید تنظیم بکنید. مثلا من دی رو بزنم. This is a girls club. Ladies put your hands up. Panic in the room cause this is the way that supermodels do. It's a girl. ببین الان من چون کلا دو تا نوتو بهش اجازه دادم، البته این رو 20، اگر رو 100 بذارم دیگه بیشتر خودشو نشون میده. فقط نوت فا و لا، اوکی؟ فقط روی این دوتا جابجا میشه. ببینید This is a girls club. Ladies put your hands up. Panic in the room cause this is the way. دیگه فقط توی نوت فا. اگه اینا رو خاموش کنم، از اینم میتونید به عنوان یه افکت استفاده بکنید. من خیلی استفاده کردم تا حالا. ببینید یه ریموو اینجا داریم، یه بایپس هم داریم. بایپس چیه؟ بایپس میاد یه نوتو غیر فعال میکنه. غیر فعال البته نه دیگه، یعنی یه کاری میکنه که روی اون نوت هیچ وقت پیچ نشه. اگر نوتی خواست روی اون پیچ بشه نشه. اوکی بذار من بهتون یه طور دیگه نشون بدم. مثلا میام توی این پیانو، خب ببینید مثلا الان من دارم نوت دو دیز رو میزنم. خب
دو دیز هم توی گام ما نیستش، پس این داره تیونش میکنه. میذارم روی 20. خب ولی الان گاممون رو چون ندادیم، اوکی، میبینی نوتمو داره نیم پرده میبره بالا، تبدیلش میکنه به دی. اوکی، یعنی اتفاقی که داره میفته اینه، من دارم اینو میزنم دیگه، ولی صدای اینو داره میده، چون اینو داره پیچ میکنه به این، یعنی اینطوریش میکنه، چون این نوت توی گام نیست. حالا من میخوام که نوت دو دیز هر وقت خواست چیز بشه، مثلا اگر من نوت دو دیز رو زدم، ببین اینو زدم، پیچ نشه به بالا، یعنی دی رو از توی این قضیه حذف بکنم. ببین میام اینجا نوت دی میوت، یعنی بایپس، دیگه نوت دو دیزم رو پیچ نمیکنه به سمت دی. اوکی، چون دی خاموشه. اگر روشن بکنم، این از کار بایپس. چون خیلی وقتا مثلا شما وکالتون بعضی وقتا میخواد بره یه نوتای خارج از اون گام بخونه، توی یه گام دیگر رو بخونه، شما میتونید از این استفاده بکنید، بهتون کمک میکنه. خیلی خب، میدونم هنوز گزینه‌های دیگه هم داره که اینجا دارید میبینید، ولی من توضیح ندادم چون خیلی کاربردی نیستن. پیچر خود اف ال هم هست، اینم یک سری بیارم بهتون یه توضیح ساده‌ای بهتون بدم دیگه. اینم همونه. اسپید داریم، این اسپید همون اسپیدیه که اونجا بود، سرعتشه. ببینید من اینو برای چی اینجا واسم بیام رو وکال، اینجا میایید گامتون رو میدید ماژور، نوتمونم که لا دیز بود، الان روی فسته. ببین الان نرمتر حرکت میکنه، الان ببین اصلا میپره، اصلا نمیبینیمش. فورمنت رو اینجا داریم که همون حنجره بزرگتر و کوچیک‌تر میشه. ببینیم فاین تیون بهتون اجازه میده که نیم پرده به بالا یا پایین پیچش بکنید، همون صدی که نوشته منظور همون 100 سنت. و اینجا باز دوباره همون فرکانس رو دارید، الان روی 440 میتونید بیاریدش بذاریدش روی 432 و همین، یعنی اصلیتش همونه. حالا شما میتونید از این هم استفاده بکنید، نوتا رو از اینجا میتونید خاموش و روشن بکنید. تو کامنت ها بگید که معمولا به طور دستی انجام میدید یا اتوتیون. من خودم همیشه دوتاشو انجام میدم، اول دستی انجام میدم بعد به صورت اتوتیون، مگر خیلی وکال تمیز باشه که به طور دستی انجام ندم. و اینم بگید که از چه پلاگینایی توی این زمینه بیشتر استفاده میکنید، مثلا برای اتوماتیک اتوتیون استفاده میکنید یا پیچر اف ال استودیو، یا مثلا برای دستیش از این استفاده میکنید، یا ملودان یا نیوتون. دمتون گرم که این ویدیو رو دیدید. تا ویدیو بعدی میبینمتون.